ایمون تصادف کرده را آورده، ایمان خدا تصادف کرده را آورده. بیا بذارش اینجا توی اتاق گرم، بیرون سرده. خب واسه بیار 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 بذارش اینجا، بذارش اونجا. آروم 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 آروم. آفرین. خب احسن. خب حالا داستان اون تعریف کن. خب بگو. جاده سومسرا به رشت می اومدم. خب جاده سومسرا به رشت می اومدی. خب بعد یه دونه پرایدیه دیدم این سگه رو زدیم. قشنگ رفت زیر ماشین، اینجوری چرخید زیر ماشین. عجب. من گرفتم این بر رد شدم، رفتم دور برگردم که دور زدم اومدم، دیدم همه جمع شدن دور سگه. و یکی گفت من کار دارم فلان دارم، این بردارم اون بردارم، برداشتم آوردم. گذاشتمش تو ماشین. بعد تو راه زنگ زدم، اون خانومه برگشت گفتش که اینجا یه نفر هست به اسم دکتر. بردم اونجا عکس برداری اینا انجام دادم. بعد گفت ببر رشت. ولی خب هزینه‌شو اینا رو دیگه توش مونده بودم و اینا. بعد رفیقم گفتش یه نفر میشناسم به اسم آقای محمدی، ببرش اونجا کمک می‌کنه در رابطه با این موضوع. خب بعد رفیقت گفت، شما گفتی که من هزینه ای ندارم بابت این بدم، به رفیقت زنگ زدی، رفیقت شماره ما رو داد، گفت ببر پیش محمدی، اون کمک میکنه همه هزینه‌ها رو میده. هزینه عملش رو محمدی همه هزینه رو. اون رفیقت چی باحال بود. خب بعد خود حالا باشه، شما شرایط تو گفتی که من هزینه ای ندارم پرداخت کنم و در حد گفتی 2 تا عکس گرفتم درسته و ماشینم که گفتی از یکی دیگه گرفتم آوردم تا اینجا. اوکی. بعد اون رفیقت ولی اصلا با این که شماره ما رو داد ولی اصلا حاضر نشدی هزینه ای بکنه، درسته؟ حتی بهشم زنگ بابت عکس گفتم شده یک خورده مثلا 600 تا شما داری بدی، گفت نه من ندارم. آها ببین زنگ ولی هیچ هزینه ای نداد، فقط شماره ما رو داد. بعد ادعا به کسی که شماره من داره ادعای ایوان دوستی داره دیگه، ولی حاضر نشد. جالبیش تو اینه، ببینید این بنده خدا نه ما رو میشناخت نه چیزی، من اخلاقش خوشم اومد. گفتش که آقا خودش سگی تصادف کرده رو جلوی چشش ماشین زد بهش، رفت زیر ماشین چرخید و بهش گفتم آقا برو عکس بگیر، ببر دکترم اونجا عکس بگیر ببین چه شیء بود. بعد خدمت شما عرض کنم که برد عکس گرفت. بعد از عکس گفت آقا جراحی داره اینا، هزینه ها بالاست و من نمیتونم پرداخت کنم. گفتم باشه. گفت آقا من کار میکنم، کارگرم، بعد الان دانشجوام، به دانشگاه قبول شدم، درسته؟ دانشگاه قبول شدم، میخوام برم دانشگاه، همه پولامو دادم اونجا و فلان اینا. گفتم آقا من کاری به گذشته و آینده‌ت ندارم، همین که این حرکتم کردی باشه، حالا داری واقعیتش هم میگی من هزینه ای ندارم. ولی جالب اینه که به اون دوستش زنگ زد، اون دوستش که ما رو میشناخت شماره ما رو داد. خب 100% اون آدمیه که الان بشینی پای حرفش ادعای حیوان دوستی آسمان پاره میکنه. همون آدم شماره ما رو داد. مگه نه دیدمش نمیدونم کی است، ولی مطمئنم با توجه به تجربم چنین آدمایی رو خوب میشناسم. ولی میگه به این زنگ زدم آقا تو که حالا شماره محمدی رو دادی من دارم میبرم اونجا، یک قسمتی از هزینه بابت همین عکس گرفتن با من کمک میکنی؟ گفت نه کمک نمیکنم، در صورتی که خود بگفتی هم آقا اون داشت و پسش خیلی بهتر بود و هزینه‌ای که آقا دارم که نداشت، ولی هیچ کمک نکرد. ببین اینو میخوام بگم، فقط حرفی عده، فقط ادعا و فقط طلبکارن چنین افرادی، فقط طلبکارن. حالا نمیگه اون محمدیه آیا گنج پیدا کرده، آیا داره داستان چیه، از کجا میاد، چی میشه، فقط بدیم آقا فلانی به اونا کمک میکنه و انجام میده. بله ما هم خدا با ماست، ما انجام میدیم. ولی این خوبه بدونید که باید هر کسی یک قدمی در این راه برداره. نمیشه که شما فقط بندازی رو کول یکی دیگه، هر کسی باید یک قدمی برداره. همین قدم هاست که بالاخره یه چیزی به سرانجام میرسه. همینطور که فیلم قبلی رو هم گذاشتم دیدید، 25 تا بچه مثل همین اونجا هست، 26 تا، هیچ کدومشون، فقط 2 تاشون یک ماه اسپانسر ماهیانه داشتن، بقیه همه گذاشتن دو رفتن، همه. حالا این آقا اومده خودش داره میگه من ندارم، یا یکی دیگه فلان، حالا من کاری ندارم، یا آقا داره واقعیت میگه. ولی من خیلی ها رو دیدم که دروغ میگن،
دروغ میگن و یا دروغ میگن فرار میکنن میرن. این آقا در جریان نیست، من دارم میگم شاید الان تعجب بکنه، ولی خیلی ها میان اینجا و فرار میکنن. این عجیبه. کجا آقا؟ کجا خانم؟ شاید چیه؟ این اصلا امتحان الهی توه که 10 برابر اونو خداوند بهت برگردونه، داره تو رو امتحان میکنه ببینه تو چقدر ظرفیت داری، تو برای اون بنده من که الان به تو نیاز داره چقدر قدم برمیداری که فردا اگر به من نیاز داشتی من برای تو 10 قدم بردارم. خداوند برمیگرده میگه آقا تو برای من، برای موجود من، برای منم نه، برای موجودات دیگر من که خلق کردم تو تب بکن من برات بمیرم. تمام شد. این میگه ضرب المثلی قدیم هست، میگه یه قدم بردار من با تو هستم. ولی متاسفانه بعضیا حتی کار خیلی هم که میخوام بکنم با کلک بازیه، با کلکه، با دروغه متاسفانه. حالا یکی هم همین دوست این آقا که کوچکترین قدمی بر نداشت به گفتی آقا حرفای دیگری که زد که بعضیش هم با همه میدونیم، فقط تلفن ما رو داد خداحافظ خداحافظ، میگه تازه با لبخندم گفت، با لبخند بده به اون زنگ بزن و همه کارا رو انجام میده. تو چرا میخوای بلند بکنی؟ این جمله میگه گفت تو چرا میخوای بلند بکنی؟ حتی حاضر نبود که این آقا داره این کار انجام میده، حیوان بلند بکنه تا اینجا بیاره پشت تلفن. به اون میگه تو چرا بلند میکنی؟ بذار اونا خودشون میان همین کار انجام میدن. میگه چندین نفر دیگه هم به من گفتن یه اصلا به تو چه ربطی داره؟ تو چرا این کارو میکنی؟ اینه داستان. میگم حرف برای گفتن زیاده. اینه باش بگذاریم. مشخص شد که چی؟ این ایوان خدا لگن و دستش شکست، اصلا معلوم زیر ماشین کشیده شده بیچاره. آخه چی کاسه چشم هست، کاسه. آخه بابا معلومه زیر ماشین کشیده شده. حیوان خدا بذار امشب اینا حیونا بعد از تصادف خستن، الان به این بیحال خوابش میاد. الان فقط یکم براش آب غذا میذارم، اگر یکم جون گرفت بتونه حداقل یه آب غذایی بخوره، بعد دیگه فردا ببینیم توکل به خدا چه کارایی میشه. رفتی؟ عاشقه من رفت ماشینش رو خاموش کن. حرفی برای گفتن نداری؟ واقعا من یکم در مقابل مثلا این حیونا و اینا که می‌بینی یکم احساس مسئولیت کنم واقعا دارم. خیلی اصلا رد میشن همینجوری میگن آقا مهم نیست. مثلا زنه برگشت گفتش من دندونم اینجوریه تو بردار ببر. اونجا تصادف شده بود من برگشتم. همون خانومی که به تو دستوری میگفت ببر دکتر. بیاتون در اتوماده. همون خانومی که به تو میگفتش که این سگو ببر دکتر، به تو دستورم میداد که کجا ببری کجا نبری، برگشته بهت گفته که من دندونم فلانه. چی شده؟ تو ببر. آره ولی من ساعت 6 امتحان داشتم، الان باید باشگاه برم، قبلش ماشین اصلا واسه خودم نیست، باید ببرم تحویل بدم، پول نداشتم، قرض گرفتم. حتی اونجا که عکس می‌خواستم بگیرم برگشتم گفتم میتونم یکی از گوشیامو بذارم تا بعداً پول اوکی کنم بیارم واسهتون. قبول نکرد. قبول هم کرد هم نگرد، گفت تو حالا اینجوری اومدی با این سر و وضع فلان. همینجوری هم رفتم اصلا تو مدرسه با هم سر و وضع رفتم. خلاصه دیگه تونستم اون کردم رسوندم دست شما دیگه. ایش به تخفیف داد. عکس رادیولوژی رو دونی چقدر گرفت؟ 300 تومن. 300 تومن. 3 تا عکس گرفت 900,000 تومن. نه با یه سری خرت و پرتا کلا شد 1.600. برو بابا. والا 1.600 بابت چی؟ آرام بخش و بیهوشی و آرام بخش. خب اینو زد. خب حالا اون آرام بخش بیهوشی همونه. خب 1.650 شده. بعد من گفتم حالا دیگه 50 تومن دیگه، حالا چون بازار کار می‌کنم گفتم 50 تومنش بندازی. گفت باشه 1.600. یعنی 50 تومن دقیق داد. اما من نفهمیدم الان 3 تا عکس که حالا 3 تا عکس میتونن دونی 150 تومن هم بگیرن. خب حالا اون کنار گرفت ازت 300 تومن، بعد یه آرام بخش هم واسط زد، حالا ما بگیریم 100 تومن اون آرام بخش، این 1 تومن، اون 600 تومن 650 بقیه واسه چیه؟ بعد برگشت گفت من یه سری چیزام زدم از جیب خودم چون میبینم تو داری تلاش می‌کنی اینا، ولی خب 1.600 واقعا نمیشه. یعنی در واقع هیچ کاری نگه، علی که واسه منت هم گذاشت. گفت من یه سری چیزام واسه خودم دورو زدم. می‌بینید اونم از دکترمون متاسفانه بنده خدا رو دید با این وضع و اوضاع، دید با لباس کارگری رفته دمش گرم، سگ خیابونی مشخصه، سگ خیابونی رو برد کلینیک. آقا 3 تا عکسه که میتونست دونه 100 150 هم بگیره، دونه 300 تومن ازش گرفت. یه آرام بخش
به 100 ما میگیریم آقا 100 تومن آرام بخش 1 تومن. معلوم نیست دیگه چیکار کرده 1,650,000 تومن کلا. بعد خب تو کاری هم نکردی، فقط 3 تا عکس گرفتی. 1,650,000 تازه واسش منتم گذاشته. میگه من چند تا چیز از خودم زدم 50,000 تومن هم ازت نمیگیرم 1,600. با ما کجا داریم میریم؟ خدا شاهده. چیکار داریم میکنیم؟ کی به کیه؟ یا خدا. آقا دروغ هم میگه بهش، دروغ هم گفته، منت هم گذاشته واسش. دارید داستانه یکی هم میخواد کار خیر بکنه اینطوریه. میبینی این وسط فقط کی راه اومده با این آقا؟ فقط من راه اومدم. اگر 10 نفر اینطوری باشن مثل این آقا، مثل ما باشن، آقا همه چی درست میشه. ولی ببین زنجیری همه میخوان به هم بندازن. از اون خانومی که بهونه دندونش آورد انداخت رو کوله این، از اون راننده‌ای که زد به این بچه، بعد از اون دوستی که فقط شماره داد و از اون افرادی که بهش گفتن آقا اصلا دست نزن به تو چه، و تا همون دکتر، همه زنجیری دارن همه دیگه رو میندازن. زنجیری دارن همه دیگه سر همه کلا میذارن. داری داستانو؟ داری؟ همه زنجیری دروغ، ریا. اینه داستان. بگذاریم حرف برای گفتن زیاده. به امید روزهای خوب برای همه موجودات دنیا، به امید روزی که هممون به آگاهی و قلبی سرشار از نور برسیم. میخواستم بگم کمی نور دیدم، نه بابا، فایده نه. با کمی نور این تاریکی ها پاک نمیشه، باید پر از نور بشه به امید خدا. آخه حیوان خدا، نگاه کن توی سوم سرا جلوی چشم یه نفر بنده خدا ماشین پرایدی زد بهش، رفت زیر ماشین، از انتهای ماشین در اومد، تمام بدنش همه رو آسفالت کشیده شده و متاسفانه لگنو با پاش شکسته. متاسفانه حیوان خدا. ببین در اون بیحالی چقدر گرسنش بود. آخه حیوان خدا، نگاه کن جان، حیوان خدا. ببین چنین حیوانایی که سنشون بالاست دیگه، 1 سال به بالاست، اینا دیگه ماشین رو میشناسن و احتمال تصادفشون خیلی کمه و شما شک نکنید که به خاطر بی‌احتیاطی راننده است این اتفاق واسش افتاده. آخه این برای اولین باره غذای خشک سزار دیده. به این چی با اشتها میخوره. بخور نوش جونه، بخور بابا جان، بخور.